سلام گلارا هستم با برنامه انار سبز و یه قسمت دیگه از گفتجو. مهمون خوب این برنامه من هلیای عزیز هست، هلیای نوید عزیز از انجمن بشقاب سبز که شاید خیلیاتون باهاش آشنایی داشته باشید، ولی الان با هم دیگه میریم و میشنویم که چه حرفای قشنگی برای گفتن واسمون داره. سلام کدرجون. مرسی که اومدی، خیلی خوشحال شدم. مرسی، منم خوشحال شدم. همینجا سلام میکنم به همه بیننده‌هایی که این برنامه رو میبینن و با ما همراه هستن. من هلیا نوید هستم، مدیر اجرایی انجمن بشقاب سبز. حالا اگه میشه راجع به بشقاب سبز هم، چون ممکنه بعضی از دوستان نشناسن، بگو که دقیقاً هدفش چیه، چیکار میکنه؟ حتماً. گلاره جون، به خاطر اینکه وقتمون یه مقدار کوتاه هست، من ترجیح میدم من چند ماه پیش یه پادکستی پر کردم با انجمن شنوتو که این توضیحات کاملی که در مورد بشقاب سبز بود و اونجا دادم. ارجاع میدم همه رو به اون با پادکست و تو صفحاتمون اون پادکست رو میذاریم. ما دوشنبه و چهارشنبه‌های بدون گوشت رو معرفی میکنیم و از همه غیر گیاهخوارا میخوایم که این دو روز رو با ما همراه بشن به خاطر مبارزه با گرمایش زمین که خب خیلی بحث مهمی هست، محیط زیست، مبارزه با جنگل زدایی، بحران کم آبی که ما تو ایران باش دست به گریبان هستیم و همینطور سلامتی افراد جامعه و مهربانی با حیوانات. آره، به نظرم خیلی ایده جالبیه، به خاطر که حتی اونایی هم که خیلی شدید گوشتخوار هستن دیگه میتونن یکی دو روز تو هفته رو فکر بکنن که گیاهی اصلا حتی بهش فکر نکنن و ممکنه که ناخودآگاه اینطوری تغذیه بکنن. حالا ممکنه هر روز گوشت نخورن و چه خوبه که این انتخاب اصلا آگاهانه باشه. درسته واقعا. خب اولین بار کشور آلمان روز دوشنبه رو روز بدون گوشت اعلام کرد و از همه غیر گیاهخوارا خواست که به خاطر مبارزه با گرمایش زمین دوشنبه رو گوشت نخورن. واقعیتش اینه که در سال 2006 سازمان خاروبار کشاورزی آمریکا FAO مقاله‌ای منتشر کرد به نام سایه بلند اخشام که هنینگ اشتاینفلد اونو نوشته بود و تو اونجا بیان شد که سهم دامپروری‌های صنعتی در آلودگی‌هایی که توی جهان وجود داره حدوداً 18% هست که خیلی مقدارش خیلی بیشتر از سهمی بود که تمام کارخانجات صنعتی، نمیدونم اتومبیل‌ها، دقیقاً حمل و نقل و هواپیماها توی کل جهان ایجاد می‌کردن. در بریتانیا تو سال 2014 تحقیقی انجام شد که نشون میداد که افراد گوشتخوار 2 برابر افراد گیاهخوار در گرمایش زمین و تولید گاز متان نقش دارند. در اردیبهشت ماه همین امسال یعنی 1396 هم نیویورک تایمز مقاله منتشر کرد که توی اون نشون میداد که سهم دامپروری‌های صنعتی در تولید گاز متان و تغییرات آب و هوایی چیزی حدود 51% عنوان شد که در واقع سهم همین صنایع که گفتم، هواپیماها، کارخانجات صنعتی، تنها 13% عنوان شد. و در نشستی که در سال گذشته سازمان بهداشت جهانی WHO داشت 3 معضل خیلی مهم مطرح شد. یکی باکتری‌های مقاوم به آنتیبیوتیک، بیماری‌های مزمن و تغییرات آب و هوایی که سرمنشأ همشون دامپروری‌های صنعتی بودن. 75% آنتیبیوتیک‌های تولیدی اتحادیه اروپا و همینطور آمریکا صرف دام‌ها میشه، چون دام‌ها توی محیط‌های نمور، کثیف، گرم، بسته نگهداری میشن و خب آلودگیشون، بیماریشون و مرگ و میرشون مصادف هست با ضرری که اون دامپروری متحمل میشه. بنابراین من خیلی از افرادو میشناسم که گلاره جون وقتی که مریض میشن آنتیبیوتیک نمیخورن یا به بچه‌شون آنتیبیوتیک نمیدن، در حالی که دقیقاً متاسفانه محصولات حیوانی هم از لبنیات، تخم مرغ، پروتئین حیوانی سرشار از آنتیبیوتیکایی هستن که هر سال دوز آنتیبیوتیکشون بالاتر میره و خب ما اینو به بدنمون کاملا منتقل میکنیم. همه سازمان‌های جهانی تلاش میکنن که مصرف گوشت تو کل دنیا پایین بیارن. حالا ما تو ایران به خاطر بحران کم آبی که داریم دوشنبه ها رو همگام با کشورهای دیگه ما
روز بدون گوشت اعلام کردیم، ولی در ایران به خاطر بحران کم آبی ما چهارشنبه ها هم اضافه کردیم. حالا همه الان میگن که کم آبی چه ربطی به؟ ربط داره الکی که نیست، ربط داره. بگو ربطشو بگو بذار بدونم. آره واقعا من خیلی از فعالای محیط زیست رو توی ایران میشناسم که فعالیت میکنن برای محیط زیست یا حتی کمپینایی که راه میفته. نمیدونم ما بحران آب داریم، مشکل ایران در خطر خشکسالیه، ولی نمیدونم چرا هیچ جا از مصرف گوشت، تولید گوشت و مسئلهش با آب هیچ وقت صحبت نمیشه. زمانی که یک گوشت میخواد تولید بشه، یک استفاده آب آشکار داره، یک استفاده آب نهان داره. این آب آشکار خب آبی هستش که این حیوان مینوشه تا زمانی که برای سلاخی و کشته شدن داره. نهان چجوریه؟ در واقع توی یک دامپروری صنعتی یک رستگاه حدود 1300 کیلوگرم غلات، 7600 کیلوگرم علوفه مصرف میکنن که برای همه اونها حدود 3,600,000 لیتر آب استفاده شده. به علاوه این که این گاو تو طول 3 سال گفتیم که 24,000 لیتر آب می نوشه. میزان 7,000 لیتر آب هم برای بهداشت و سلاخی در نظر بگیریم. پس حدود 3,091,000 لیتر آب برای تولید 200 کیلوگرم گوشت گوساله استفاده میشه. یعنی هر کیلوگرم گوشت 15,400 لیتر آب مصرف کرده تا به دست ما برسه. حالا برای بقیه محصولات هم ما میتونیم آماری رو بدیم خدمتتون. برای تولید 1 کیلوگرم گوشت گوسفند 10,400 لیتر، مرغ 4,300 لیتر، 1 کیلوگرم پنیر 3,180 لیتر، برنج 2,500 لیتر، سویا 2,145 لیتر، گندم 1,830 لیتر و جو 1,425 لیتر استفاده شد. در حالی که برای تولید 1 کیلو سیب 822 لیتر آب مصرف میشه. پس همونطور که میبینیم حدود 92% از آب روزانه ما صرف مصارف همین دامپروری‌های صنعتی میشه. پس بحران آب رو جدی بگیریم. ما توی ایران در معرض خشکسالی هستیم. فکر میکنم خیلی راحت باشه. بعدش هم میدونی گلاره جون، آدم با غذای گیاهی هم آشنا میشه. غذای گیاهی خیلی خوشمزه هستن، همونطور که شما آموزش میدین ما آموزش میدیم. واقعا خوشمزه هستن، خیلی رنگارنگ، خیلی قشنگ، تجربه های جدید. و من حالا یک پستی که گذاشتم و خیلی مورد توجه همه قرار گرفت این بود که بدن ما گورستان نیست، بدن ما مقبره است. ما به بدنمون مثل یک آفریده خداوند توجه بکنیم و فکر میکنم که خیلی قشنگتر باشه از این همه زیبایی تغذیه بکنیم تا از چیزی که درد کشیده، از چیزی که رنج کشیده توی طول به دنیا اومدنش، وجود داشتنش احساس داشته و متاسفانه همیشه ما انسان‌ها به خاطر خودخواهی خودمون این احساسا رو سرکوب کردیم، از بین بردیم و خیلی بهتره که ما از زیبایی ها تغذیه بکنیم. دقیقا همینطوره. همونطور که میبینید من و هلیه عزیز گیاهخوار هستیم، زنده این، سر حالیم، سالم، هیچ مشکلی نداریم و تصویرهای غذایی که امروز هم خوردیم و براتون میذاریم که مطمئن بشید حتی میشه گیاهی پیکنیک کرد. دقیقاً. و اصلا کار سختی نیست. یه ذره من از استقبال مردم بگو تو ایران چطوری اصلا با گیاهخواری چطوری کنار میان نمیان؟ ما آمار بدی نداریم توی ایران. خیلی از افراد میبینیم که روز به روز بیشتر میشن. منتها تبلیغات محیطی خیلی زیادی نداریم، اما تبلیغات مجازی خوبی ما داریم توی ایران و خدا رو شکر خوبه. ما میبینیم که خب چون ما در واقع 2 روز در هفته هم داریم، خیلی استقبال میشه از این قضیه. ما کسایی داریم که میان میگن که مگه میشه من گوشت نخورم، اما 2 روز در هفته رو با شما همراهی میکنم و همون شخص بعد از مدت ها میاد میگه که الان 10 روز من گوشت نخوردم، 20 روز نخوردم و خیلی خوشحالم از این مسئله و دارم که لذت میبرم از این قضیه و با غذای گیاهی آشنا میشم. همینطور تغذیه سالم خیلی مهمه توی این مسئله. خب من خودم شخصا فکر میکنم که گیاهخواری مساوی هستش با سالم خواری و خب خیلی از موادی که استفاده میکنیم دیگه سالم هستن، مثل کینوا، مثل انواع غلاتی که مصرف میکنیم
و میوه ها، سبزیجات خیلی سالم هستن و اینکه وقتی کسی آگاه میشه نسبت به غذایی که میخوره برای حتی اون گیاه هم سعی میکنه که زحمت بکشه که گیاه سالم به دستش برسه. دقیقاً درست داره. بله سلام علیکم اومدیم. در آخر من از همه خواهش میکنم که به خودشون احترام بذارن، به محیط پیرامونشون احترام بذارن، برای آینده فرزندانشون. ما میتونیم ذهنمون رو عوض کنیم، نه باشه اوکی نه همه هفته ولی 2 روز در هفته رو میتونیم همراه باشیم با بشقاب سبز، با انار سبز، برای دوستانی که واقعا دارن توی این راه زحمت میکشن و از خودشون و از زندگیشون و از ایدهشون دفاع میکنن و برای این کار میکنن. دقیقاً کاملا درسته. و اینی که لینک بشقاب سبزم طبق معمول من حتما زیر ویدیو میذارم و توی قسمت بعدی با آترین عزیز پسر 6 ساله هلیای عزیز همراه خواهیم بود و راجع به تغذیه کودک هم یه مقدار براتون صحبت میکنیم که امیدوارم دوست داشته باشید. واقعا خوشحال شدم که با تو گلاره جان از نزدیک هم آشنا شدم و خوشحالم که هدف خیلی قشنگی رو داریم جفتمون. شبکه‌های اجتماعی انار سبز رو مثل همیشه توی فیسبوک، یوتیوب، اینستاگرام و تلگرام دنبال بکنید، نظراتتون رو واسه ما بفرستید و اگر این برنامه رو دیدید و براتون جالب بود که یک روزایی تو هفته رو گوش نخورید که حتما هم همینطوره، قول بدین دیگه این کارو میکنید، بشقاب سبز هم دنبال بکنید چون اونجا هر روز من میبینم که عکس غذاهای مختلف و دستور پختشون رو میذارین. بله و مسئله هم که هستش ما از همه عکس کسایی که خودشون دارن تجربه های گیاهیشون رو درست میکنن و عکس‌ها رو برای ما میفرستن و ما از تجربه های خونگی میذاریم. حالا خیلی ها به ما میگن که چرا دیزاینتون قشنگ نیست. من همیشه میگم ما مسابقه دیزاین خواستیم برین انار سبز. من میگم که ما مسابقه عکاسی یا مسابقه سفره آرایی نداریم. ما داریم توی بشقاب سبز آموزش میدیم میشه تو هر خونه با طعم خیلی عالی غذای گیاهی درست کرد. امیدوارم که ببینیمتون به زودی توی صفحات اجتماعیمون و فعال باشین و حتی کمپیناتون. بله 100%. تا برنامه دیگه از انار سبز مراقب خودتون باشید و سالم زندگی کنید. خداحافظ.